ترجمه برخی آیات زبان انگلیسی هم میدانند. بسیار مثلا اگه شما صلاح میدونید همین زبان ازشون من یه بپرسید. سوالی از شما میکنم، آیه رو تلاوت میکنم، آدرسش رو بگید کجا هست. بعد اگر میتونید ترجمه فارسی، ترجمه انگلیسی. جالب اینه که ایشون بسیاری از آیات رو به انگلیسی هم من داشتم باشون صحبت میکردم، با انگلیسی هم ترجمه میکنن و این کار بسیار خوبی است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. این چه سوره ایه؟ سوره مبارکه آل عمران، صفحه 71 به رسم الخط قرآن های اسمن طه، جزء 4، آیه 2 صفحه. از کلمه آخر خط اولی آیه شروع میشه و سوره آل عمران سومین سوره قرآن کریمه، جزء سوره های مدنیه، شامل 200 آیه و ابتدای سوره آل عمران از صفحه 50 از سمت چپ صفحه شروع میشه و انتهایش هم در صفحه 76 در سمت چپ صفحه تمام میشه. حالا من یه سوال بکنم، مقابلش چه آیه نوشته شده؟ اول صفحه مقابلش، صفحه بعدی آیه 166 و ما اصابکم صفحه یوم بعدش چی نوشته؟ آیه 174 فانقلبوا. صفحه مقابلش چی نوشته؟ لقد سمع الله قول الذين و اذ اخذ الله میثاق. این بعد چی نوشته دستش؟ فاستجاب لهم ربهم. بارک الله. خیلی خوب، مسلط خوب. خب فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. این یعنی چه؟ چه معنی فارسیشو بکنید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند تبارک و تعالی در این آیه میفرمایند ای پیامبر، پس به برکت رحمتی از جانب خداوند با امت خود نرمخو شدی و اگر بدخلق و سخت‌دل بودی حتما از دورت پراکنده میشدند. این شما طبق چه ترجمه از ترجمه کدوم یکی از آقایون استفاده میکنید؟ آیت الله مکارم شیرازی. پس ترجمه ایشون رو کار کردید. اینجا میتونید انگلیسیش هم بر ما بگید؟ In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Thus, it is due to mercy from Allah that you deal with them gently. And if you had been rough, hard-hearted, they would certainly have dispersed from around you. خب کلاس چندمی شما توی صنف هشتم؟ صنف هشتم؟ یعنی کلاس هشتم؟ بله. اونجا دیگه راهنمایی نداره دیگه، نه؟ نه. تو صنفی کار میکنن. کلاس هشتم هستید. البته سابقا هم اینجا همینطور بوده، کلاس نهم، کلاس هشتم. حالا سن خیلی جالبه، جالبتر از حالا. شما الان یعنی 8 ساله که دوره ابتدایی رو دارید می‌خونید، درسته؟ بسیار. بعد از این 8 سال تمام بشه وارد چه مرحله میشین؟ کلاس نهم میریم. همینجور تا آخر هم شما رو داره. کلاس 12 هم بعدش هم که دیپلم میگیرید. بسیار عالی. خیلی خوب که موفق باشید تا صنف 12 هم بعد بخونید اونجا. خب یه سوالم اگر اجازه بدید از آقای کریمی پرسیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. جزء چندم این؟ جزء 15 آیه 1 سوره اسراء، صفحه 282. سوره اسراء 16مین سوره جز سوره مکی و ایسرم دارای 113 آیه. بفرمایید چند آیه‌اش رو تلاوت کنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الرحمن الرحیم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ما آتينا موسى الكتاب وجعلنا هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دون وكيلا. بعدی شما بخونید. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. بعدی شما. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. بارك الله بارك الله. خیلی خوب بسیار عالی. خیلی خوب استفاده خیلی خوب کردیم. خوندن. ان شاء الله که موفق و مؤید باشن.